کسی که مستطیع حج میشه 10 تا شرط داره تا مستطیع بشه واجب بشه حج بره. یکیش خلو و سرب یعنی راه امن باشه. اگه راه امن نیست یعنی احتمال خطر هست، یعنی اصلا مستطیع نیست. اگر رفت حج و اتفاقا بلایی سرش نیامد، جماعتی ببینید حاشیه‌های عروه رو، جماعتی از فقها گفتن اصلا حجش حج الاسلام حساب نمیشه، ثواب بهش میدن. اما این اگه در آینده پول داشت باز باید حج کنه، چون شرط المشروط عدم عند عدم شرطه. شرط حجت الاسلام بودن اینه که راه امن باشه. از زمان امام زین العابدین علیه السلام تا غیبت صغری بیش از 150 سال کی زیارت امام حسین امن بوده؟ ائمه یه جا گفتن خلو و سرب نیست توی حجه، که روایات هم داره، روایات عامه و داره، بلکه تشویق میکردن، میکشتن زوارو، حبس میکردن، دست قطع میکردن، پا قطع میکردن.